درود و عشق به دوستان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. آموزش این کلاه زیبا رو من آماده کردم. با نخ کاغذی و قلاب شماره 3.5 بافتم. میریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. خب برای بافت این کلاه میام حلقه جادویی میزنیم یا اینکه یه گره میزنیم و 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5. الان با بست به این زنجیره اول وصل میکنیم. این حلقه‌ای که به وجود میاد داخلش 7 پای کوتاه میبافیم. این نخو هم مخفی میکنیم. خب این یه دونه پای کوتاه، دو، سه، چهار، پنج، شش و اینم 7مین پای کوتاهمون. بشماریم 1 2 3 4 5 6 7. الان با بست میام به این پایه اولی که بافتیم وصل میکنیم. توی این کلامو بست میزنیم. یه زنجیره میزنیم. در اول همه رج ها ما یه دونه زنجیره میزنیم، ولی جزء بافتمون حساب نمیشه. خب میایم شروع میکنیم همون جایی که زنجیره زده بودیم. شروع میکنیم توی این رج، توی هر پایه 2 تا پای کوتاه میبافیم. یعنی این 70 تبدیل میشه به 14 تا پایه کوتاه. این 1، این 2. توی بعدی هم 2 تا، 1 2. بعدی هم 2 تا. میریم تا آخر رج. روی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه کوتاه میبافیم. خب این رج هم تموم شد. دونه هم شد 14 تا. میریم با بست وصل میکنیم به پایه اول و بلافاصله یه دونه زنجیره میزنیم. پایه اول رو افزایشی میبافیم. یعنی ببینید 2 تا پایه کوتاه توی یه خونه. 1 2. بعدی تک، بعدی افزایشی. 1 2. دوباره بعدی تک، بعدی افزایشی. اینو تا آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. ببینید دوستان، تو این رج دونه همون شد 21. رج قبل 14 تا بود، الان 7 تا اضافه شد 21. بهتره که دونه ها رو بشماریم. الان این دونه وصله دیگه. توی این دونه ما نمیزنیم. اولش با افزایشی بود، آخرش با تکه. الان میام روی این قسمت با بست وصل میکنیم و بلافاصله یه زنجیره میزنیم. خب میخوایم رج 4 رو شروع کنیم. 2 تا تک، یه دونه جفتی هست، ولی برای اینکه گردمون حالت چند ضلعی نگیره میایم اینجا 2 رو تقسیم بر 1 میکنیم. یه دونه از تکیا رو اینجا میبافیم، یه دونه هم آخر کار. این یه دونه تکی، یه افزایشی، بعد دیگه شروع میکنیم 2 تا تک، 1 2. 2 تا تک، یه افزایشی. 1 2. دوباره 2 تا تک، 1 2. یه افزایشی. اینو تا آخر رجمون ادامه میدیم و برمیگردیم. خب دونه آخرم تکی میبافیم
که الان میشه 2 تا تکی پشت سر هم. بست میزنیم، یه زنجیره میزنیم. الان توی این رنج 3 تا تک یه جفتی داریم. 1 2 این 3 تا تک، بعدی هم جفتی. این 1 اینم 2 تا آخرش 3 تا تک یه جفتی. خب 3 تا تک جفتیمون هم بافتیم. الان میایم بست میکنیم با بست به این قسمت. یه زنجیره میزنیم. الان توی این دست 4 تا تک یه جفتی داریم که میایم 2 تاشو اول میبافیم. 1 2 بعدی جفتی. 1 2 دوباره 4 تا تک. 1 2 3 4 و بعدی جفتی. 1 2 تا آخر رج ادامه میدیم. این آخر رج هم 2 تا تک میمونه که این 2 تا تک رو هم میبافیم. رج بعد 5 تا تک یه جفتی هست. رج بعد دوباره 6 تا تک یه جفتی که دوباره ما 6 رو تقسیم بر 2 میکنیم. 3 تا تک اول میبافیم، بعد جفتی، بعد دوباره 6 تا تک یه جفتی، 6 تا تک یه جفتی. آخر رج هم 3 تا تک میمونه. اینو ادامه میدیم گرد بافیمونو تا قطر دایرمون به 16 سانتی متر برسه. خب ببینید دوستان، قطر دایره من الان شده 16 سانتی متر. این تعداد رج مهم نیست، حتما باید این قطر 16 سانتی متر باشه. ممکنه نخمون نازکتر یا ضخیم‌تر باشه، تعداد رج‌هامون کمتر یا بیشتر باشه. پس فقط 16 سانت مهمه که ببافیم. الان این 16 سانت رو که بافتیم یه بخار خوب به کارمون میدیم و بعد دیواره بافت رو شروع میکنیم. دیواره بافت بدون هیچ گونه اضافه کردنیه. اینجا رو بست میزنیم و شروع میکنیم به پای کوتاه ساده. روی هر کدوم از اینا یه پای کوتاه میبافیم. این بافت رو ادامه میدیم برای دیواره. در ضمن چیزی که میخواستم بگم، بهتره که هر رجی که میبافیم کلامون رو قشنگ با دست حالت بدیم. ببین اینطوری که یه حالت خوبی به خودش بگیره. این دیواره رو گفتیم بدون هیچ گونه اضافه کردنی 8.5 تا 9 سانت میبافیم و برمیگردیم. توی هر رجی هم که میبافیم با دست به کارمون حالت میدیم. پس میریم میبافیم. خب دوستان عزیز، من دیواره کلاه رو بافتم که شد حدوداً 9 سانتی متر. 12 رج بافتم که 9 سانتی متر شد. دیواره کلاه 8.5 تا 9 سانتی متر باید باشه که این تعداد رج هم اصلا مهم نیست. مهم اون 8.5 یا 9 سانتیه که ما میبافیم. الان این قسمت که تموم شد من نخ و کات کردم و اتصالم رو انجام دادم. این قسمت میشه پشت کلاه. الان روبروش این قسمت ما میریم برای بافت اون قسمت نقاب کلاه. ببینید حدوداً این قسمت پشت، این قسمت جلوه. از اینجا من شروع میکنم و نخ رو وارد میکنم. یه زنجیره میزنم، همونجا هم یه دونه پای کوتاه میبافم. میخوایم لبه کلاه رو ببافیم با هم دیگه. خب این اولین پایه کوتاه من. این نخ رو هم صفر میکنیم. میریم تو خونه بعدی هم یه دونه پای کوتاه میبافیم. خونه بعدی هم یه دونه پای کوتاه و 14 تا پای کوتاه میبافیم ما. خب 14 تا بافتم پای کوتاه. الان میام یه زنجیره میزنیم، نخمون رو کات میکنیم که البته من قبلش نخمون رو کات کرده بودم. الان میریم برای رج دوم.
خب میایم و از این قسمت یه دونه خونه میریم عقب‌تر. از اینجا نخ رو وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم و بلافاصله همونجا یه پایه کوتاه. این نخ رو هم محکم میکنیم که اینجا اثر بافتمون مشخص نشه. الان میریم روی این پایه ها این نخ رو هم مخفی میکنیم. هر کدوم 2 تا پایه کوتاه میبافیم. این 2 تا روی اولی، 1 2. روی هر کدومش 2 تا پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به انتهای این قسمت. خب ببینید بافتیم تا رسیدیم به دونه آخر. توی دونه آخر هم 2 تا میبافیم. الان یکی بعد از این قسمت 14 تا، یکی این برتر میریم یه دونه پایه کوتاه میبافیم، یه زنجیره و نخمون رو قیچی میکنیم. الان میریم برای شروع رج سوم. خب رج سوم دوباره میایم از این قسمت یه خونه میریم این برتر، عقب‌تر، یعنی نخ رو وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم، این نخ رو هم میکشیم، همونجا یه پایه کوتاه. توی این رج روی هر کدوم از این دونه های نقاب یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این نخ رو هم عین کار با خودمون میبریم جلو و مخفی میکنیم. روی هر کدومش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. خب این کار رو تا انتها انجام میدیم. خب انتهای رج سوم رسیدیم. توی دونه آخرمونم یه دونه پایه میبافیم. الان میریم ببینید از این قسمت یه دونه میریم عقب‌تر. این نخا رو هم مخفی میکنیم. یه پایه کوتاه میبافیم، یه زنجیره و نخمون رو قیچی میکنیم. الان میریم برای رج چهارم. خب دوستان رج چهارم 2 تا خونه میایم این طرفتر، نخ رو وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم، همونجا یه پایه کوتاه، این نخ رو هم میکشیم که محکم بشه. بعدی هم یه پایه کوتاه میبافیم. الان روی این خونه ها میایم پایه کوتاه میبافیم. 5 تا پایه کوتاه. من اولی پایه کوتاه میبافیم، نخ هم همراهمون میبریم. دومی، سومی، 4، 5. توی ششمی میایم 2 تا پایه کوتاه میبافیم، 1 و 2. دوباره 5 تا پایه تک میبافیم، 1 2 3 4 5. ششمی جفتی میبافیم، 1 2. اینو تا آخر رجمون تکرار میکنیم. خب به آخر رج رسیدیم. من 5 تا تکی رو بافتم. الان باید جفتی ببافم، 1 و 2. خب این 2 تا هم میبافم، 1 2. ببینید 2 تا خونه میرم عقب‌تر، 1 2 و پایه کوتاه میبافم. این نخا رو هم میگیرم، 1 و 2. یه زنجیره میزنم و نخم رو قیچی میکنم.
اما از پایان رج 4. خب رج 5 میایم یه خونه میریم این برتر، نخ رو وارد میکنیم، همونجا یه زنجیره میزنیم و یه دونه پایه کوتاه. نخام از پشت خورده میکشیم. روی بقیه یکی یه دونه میبافیم. این نخ رو هم حین بافت با خودمون میبریم. ببینید روی هر کدوم از این خونه ها یه دونه پایه کوتاه میبافیم. پس میریم تا آخر رج ادامه میدیم. خب به آخر رج 5 رسیدیم. دونه آخر رو هم من بافتم. الان یه خونه میایم این ورتر. ببینید این آخرین پایه‌ای که زدیم. الان یه خونه میریم این طرفتر. همه این نخ‌ها رو هم با خودمون میبریم. یه زنجیره میزنیم و نخمون رو قیچی میکنیم. اینم از پایان رج 5. میریم برای رج 6. خب رج 6 2 تا خونه میایم این برتر. نخ رو وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم، بلافاصله یه دونه پایه کوتاه میبافیم و نخمون رو ببینید محکم میکنیم. روی بقیه این بافت ها همه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دیگه رج آخر میشه. روی هر کدومشون یه دونه پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به این قسمت. خب به آخر رج 6 یا رج آخر رسیدیم. ببینید 2 تا خونه میریم این برتر. این نخ‌ها رو هم با خودمون میبریم. این 1 و اینم 2. خب این رج دیگه نخمون رو قیچی نمی کنیم. میخوایم یه رج بافت شلال بزنیم. ببینید خب بافت شلال میزنیم. این نخ‌ها رو هم به اندازه کافی ما مخفی کرده بودیم، پس قیچی میکنیم نخامونو. خب یه رج بافت شلال میبافیم. ببینید اینطوری. بافت شلالمون رو ادامه میدیم. یه رج میبافیم. اینم زیاد محکم یا شل نمیبافیم. ببینید این زیادی نخامون هم دیگه قیچی میکنیم. پس میریم این رج رو هم تا آخر بافت شلال میبافیم. گفتیم نه شل میبافیم نه سفت که بافتمون چین نخوره یا جمع نشه. ببینید روی قسمت این لبه کلاه هم بافت نامرئی میزنیم. این قسمت لبه کلاه هم تا آخر بافت نامرئی میزنیم. خب یه رج ما بافت شلال یا نامرئی یا بست رو انجام دادیم. به آخر رج رسیدیم. الان نخمون رو قیچی کردیم. ببینید از این خونه نه از این یکی بیرون میاریم و دوباره برمیگردونیم سر جای خودش. از پشت کلاه یا با سوزن و نخ از این قسمت ها ببینید رد میکنیم. بهتره که از این قسمت رد نکنیم. اینجا رو باید تمیز نگه داریم. اینا هم قیچی کنیم. از اینجا چون این
لبه کلاه هست و مشخصه. از اینجا رد میکنیم. خب یه اتو بخار خوب به کلاهمون میدیم و کلاهمون دیگه آماده میشه. اینم از بافت کلاه زیبای ما. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید. از اینکه با من همراه بودید ممنونم.